چون عادت کم کم به انس هم میکشه، اثر روحی هم در انسان میگذاره. به چیا الان داریم عادت میکنیم؟ الان به جوانها هر کی خواست نصیحت بکنه باید اینو بگه این کارو نکن، عادت میکنی ها. اگه گفتش که همین یه دفعه است، بگو بی خود کردی، عادت میکنی. چون عادت کم کم به انس هم میکشه، اثر روحی هم در انسان میگذاره و انسان میگن اسمش رو اصلا از انس گرفتن. بعضیا اینجور میگن از بس اهل انسه. انسان میگن اسمش رو اصلا از انس گرفتن، از بس اهل انسه. انسان عجیبه، میچسبه. اصلا نمیخواسته به این در و دیوار علاقه بند بشه، ولی حالا دیگه هر روز از کنارش رد میشده، حالا عاشق این در و دیواره. میخوان جانش رو بگیرن، جان نمیده به اسرائیل. از خدا ناراضیه، به خاطر در دیوار. بابا دیگه ول کنین در دیواره. میگه یه انسی پیدا کردم، میگه یه انسی پیدا کردم. خدا هر موقع تو قرآن در 90% موارد میخواد انسان رو مذمت کنه، از کلمه انسان استفاده میکنه. وقتای دیگه میخواد از انسان تعبیر خوب به کار ببره، بشر میگه. مثلا میفرمان انا بشرون مثلکم، انا انسانون مثلکم، خلق الانسان حلوعا اذا مسه الشر جزوعا، خلق الانسان من عجل ان الانسان لیطغی ان رآه استغنا. هر موقع میخواد انسان رو مذمت کنه از کلمه انسان. انسان به انس میرسه، انسی که روح آدم رو بدون اختیار برمی‌داره میبره، به عادت دچار میشه. الان به جوانها هر کی خواست نصیحت بکنه باید اینو بگه این کارو نکن، عادت میکنی ها. ما یه زمانی رفته بودیم خارج از کشور، شاید مثلا 30 سال پیش. این موسیقی های جاز و اینا تازه اومده بود تو ایران. خب محیط های ما از این موسیقی ها پخش میشه. اونجا هر جایی میرفتیم پر از این موسیقی ها بود. واقعا اعصابمون خورد میشد. نه اینکه بچه مذهبی باشیم ما تق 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 اون چیکار داره میکنه. اومدیم تهران، بعد از چند ماه توی خیابون تو ماشین بودیم، یه ماشینی همون موسیقی ها گذاشته بود. دل ما رفت. خاطر است دیگه، لامصب. حالا چیکارش کنیم؟ اونس پیدا کردیم دیگه. آقا بعد حرام اصلا ارتباطی روحی برقرار نمی کردیم. اونس رو چه خاکی به سرمون بریزیم. ما خونم اونجا هم آب و هواش خیلی خوب بود، مدیترانه‌ای. اون آب و هوا اصلا می اومد تو شامه آدم. کار اثرش گذاشته دیگه. لذا تو روایات میفرماد بین خودت و گناه دیوار بکش. اصلا خبر نداشته باشی اون ور چه خبره. چون آدم زود عادت میکنه، بعد انس پیدا میشه، بعد دیگه کندنش که نمیشه که. چون عادت کم کم به انس هم میکشه، اثر روحی هم در انسان میگذاره و انسان میگن اسمش رو اصلا از انس گرفتن. بعضیا اینجور میگن از بس اهل انسه. بین خودت و گناه دیوار بکش. اصلا خبر نداشته باشی اون ور چه خبره. چون آدم زود عادت میکنه.